بچه‌ها سلام، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. در این جلسه ما در قسمت 13 از فصل 5 در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما میثاق فزونی منافع بر مخارجه. بریم که این میثاق رو با هم بررسی کنیم. میثاق فزونی منافع بر مخارج. میخوام این میثاق رو براتون در قالب یه مثال توضیح بدم. یعنی متنی که الان دارید میبینید در واقع یه مثالیه که میخواد این میثاق و مفهوم و معنای این میثاق رو توضیح بده. در واقع اینجوری بیایم به میثاق فزونی منافع بر مخارج نگاه کنیم. هدف اصلی حسابداری ارائه گزارشاته. اینو تا اینجا میدونیم ما. گزارشاتی که برای استفاده کننده ها مفیده و به تصمیم گیری اونا کمک میکنه. اما برخی اوقات تهیه بعضی گزارشات سخت، زمانبر و پرهزینه است. گاهی اونقدر هزینه تهیه گزارش زیاده که تهیه اون گزارش با توجه به هدفی که داره و فایده‌ای که داره مقرون به صرفه نیست. اینجاست که میثاق فزونی منافع بر مخارج ورود میکنه و به ما میگه در شرایطی که تهیه گزارش به صرفه نیست، توجیهی نداره که اون گزارش رو تهیه و ارائه کنیم. در واقع اگه بخوایم خیلی کلی تر نگاه کنیم، روی کرده این میثاق به این شکله که حالا فرق نداره این تصمیم در رابطه با یه گزارش باشه یا یه اقدام دیگه ای باشه. این میثاق میگه قبل از اینکه تصمیم گیری انجام بدیم و اقدامی در بخش حسابداری و شرکت خودمون بخوایم انجام بدیم، باید منافع آتی اون اقدام رو در نظر بگیریم. اگه منافع آتی اون اقدام نسبت به هزینه هایی که محاسبه میکنیم مقرون به صرفه بود، اون کار رو انجام بدیم. اگه مقرون به صرفه نبود، صرف نظر کنیم و انجام ندیم، چون با میثاق فزونی منافع بر مخارج مغایرت داره. حالا این میتونه تهیه یه گزارش باشه یا یه تصمیم باشه بر مثلا تغییر رویه حسابداری یه شرکت. بذارید در قالب 2 مثال براتون این موضوع یه ذره شفافتر کنم. مثال شماره 1. مثال شماره 1 میگه فرض کنید شرکتی در موقعیتی قرار داره که نیاز به خرید تجهیزات پیشرفته داره. این تجهیزات هزینه‌های قابل توجهی داره، اما با اجرای اون و خرید اون تجهیزات عملکرد شرکت بهبود پیدا میکنه و درآمد شرکت افزایش پیدا میکنه. در این موقعیت میثاق فزونی منافع بر مخارج میتونه بر تصمیم ما تاثیرگذار باشه. اگر منافع حاصل از استفاده از تجهیزات جدید بیشتر از هزینه هایی که اون تجهیزات داشتن بود، پس انتخاب خرید تجهیزات جدید به عنوان یه طرح حسابداری، به عنوان یه طرح میتونه مقرون به صرفه و مناسب و انجامش مناسب باشه. بچه‌ها یه نکته که الان به ذهنم رسید، این میثاق فزونی منافع بر مخارج یه جورایی ما در تصمیم گیری های روزمره زندگی خودمون هم داریم همین کار رو انجام میدیم. یعنی ما در قبل از هر اقدامی، قبل از هر تصمیمی، مثلا میخوایم کلاس زبان شرکت کنیم، مثلا میخوایم یه موضوع جدیدی رو انجام بدیم. خب مثلا تو همون بحث کلاس زبان شرکت کردنه، ما منافع آتی کلاس زبان رو میایم بر اون هزینه هایی که داره محاسبه میکنیم. ما باید هزینه کلاس زبان رو بدیم، زمان بذاریم، انرژی بذاریم، وقت بذاریم تا زبان یاد بگیریم. و در نهایت تو ذهنتون همیشه این محاسبه رو دارین که من اگه زبان یاد بگیرم چه اتفاقی میفته و منافع آتی این اقدام چیه. اگه تو ذهن خودتون به این نتیجه برسید که آره منافعی که داره نسبت به سختیایی که داره ارزش داره، این کار رو انجام میدین. خب تو حسابداری و تصمیمات حسابداری واحد حسابداری شرکت هم همین اتفاق میفته، فقط تحت عنوان میثاق فزونی منافع بر مخارج. مثال شماره 2. مثال شماره 2 میگه یه شرکت فکر میکنه که بهتره یه سیستم حسابداری مدرن و پیشرفته داشته باشه. این ارتقا نیازمند سرمایه گذاری مالی قابل توجهیه، اما با استفاده از این سیستم حسابداری بهتر، اطلاعات مالی دقیق تر و به موقع تر میتونه تهیه بکنه که میتونه در تصمیم گیری های استراتژیک و مدیریتی مؤثر باشه.
اگه منافع اطلاعات دقیق و به موقع از هزینه‌های ارتقای سیستم، اگه اینجا باز این میثاق میگه که اگه ما سیستم حسابداریمون رو تغییر بدیم و این تغییر منافع بیشتری نسبت به هزینه‌ها داشته باشه، خب ما میتونیم سیستممون رو تغییر بدیم و از نظر حسابداری این مشکلی نداره و تصمیم خوبیه از نظر این میثاق. ولی اگه نه ببینیم که کلی دردسر داره و در نهایت میخواد یه ذره مثلا گزارشات بهتری به ما بده، اون موقع میبینیم که خیلی مغروم به صرفه نیست و بهتره که به دنبال ایده و گزینه بهتری باشیم. مثال شماره 3: یه شرکت میخواد تیم خودش رو توسعه بده و برای افزایش تولید و ارائه خدمات بهتر به مشتری‌ها تعداد کارکنان خودش رو میخواد افزایش بده. این تصمیم با افزایش هزینه‌های حقوق دستمزد مرتبطه. اما اگر با افزایش تولید و بهبود خدمات به مشتریان درآمد شرکت نیز افزایش پیدا کنه، این تصمیم ممکنه با اصل میثاق فوزونی منافع بر مخارج هماهنگ باشه. خیلی یه ذره بد خوندم احساس میکنم. یه شرکتی میخواد نیروی جدید استخدام کنه و این نیروی جدید هزینه حقوق دستمزد داره. حالا در صورتی مغروم به صرف است که این کارو بکنه که اگه واقعا قراره که از این نیروها استفاده کنه و با افزایش تولید و فروش خودش اون هزینه حقوق دستمزد جبران کنه، تصمیم خوبیه و این میثاق در واقع همراهی میکنه با این تصمیم و هماهنگیه. ولی اگر نه ببینه که ریسکش بالاست، هزینه حقوق دستمزد بالاست و امکان افزایش درآمدم با توجه به گسترش تیم توسعه وجود نداره، بهتره یا این کار رو انجام نده یا خیلی آهسته تر انجام بده. به جای اینکه 5 نفر رو مثلا یک جا استخدام کنه، 10 نفر یک جا استخدام کنه، یه نفر استخدام کنه که در واقع با ریسک کمتر بتونه به نتیجه مورد نظر خودش برسه. بچه‌ها این ویدیو هم تموم شد. ما در ویدیوی قبلی، در قسمت قبلی اصل عینیت رو داشتیم، در قسمت بعدی میثاق اهمیت رو خواهیم داشت. دعوتتون میکنم اگه از ویدیوها خوشتون اومد، دوست داشتید ویدیوهای بیشتری از ما ببینید، کانال یوتیوب، اینستاگرام، گروه تلگرام رو میتونید فالو کنید و همچنین ممنونتون میشم نظراتتون رو برامون توی یوتیوب و وبسایت بنویسین. نظراتتون به ما دلگرمی میده. نظرات سازندتون میتونه در بهبود کیفیت ویدیوهای آینده ما هم خیلی تاثیرگذار باشه. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.